بینندگان عزیز، خدمت شما سلام عرض می‌کنم. تصاویری که مشاهده می‌کنید مربوط به جلسه اعلام نتیجه بررسی کمیته تحقیق پیرامون چگونگی ورود بریتانیا و دخالت این کشور در جنگ عراق هستش. یک گزارش به صورت زنده پخش میشه از یورونیوز. این گزارش از نقش بریتانیا در جنگ عراق صحبت میکنه. این هیئت به ریاست سر جان چیلکوت، فردی که الان صحبت میکنه، از کارمندان عالی رتبه سابق دولت بریتانیا انجام گرفته و فعالیت کردند. این فعالیت اونها از سال 2009 میلادی شروع شده و به دستور آقای گوردون براون، نخست وزیر وقت بریتانیا در اون زمان آغاز شده. این گزارش در واقع نگاهی هستش به در واقع یک تحقیق 7 ساله‌ای هست و نگاهی هستش به اینکه بریتانیا چگونه وارد جنگ شد و بررسی میکنه تمام انتقادهایی رو که در این مورد وجود داشته و البته تمامی نکات مثبت و منفی این جنگ رو. در واقع این تحقیق پس از آن آغاز شد که بسیاری از خانواده‌های قربانیان این جنگ، خانواده‌های بریتانیایی که افرادی از عزیزانشون رو در جنگ از دست داده بودن، آغاز کردند و خواستند که چنین تحقیقی صورت بگیره و در اون زمان بودش که آقای گوردون براون، نخست وزیر وقت، در واقع این هیئت رو تشکیل دادن تا بررسی‌های لازم بر اون صورت بگیره. Of obligations imposed by the UN Security Council. But the questions for the inquiry were whether it was right and necessary. آقای چیلکوت اشاره می‌کنند به سوالاتی که در مورد باعث شد که این تحقیقات آغاز بشه و اینکه سوالاتی که در مورد پیوستن بریتانیا به جنگ عراق هستش. اینکه آیا نیروهای نظامی آمادگی داشتند؟ آیا اصلاً ورود به این جنگ درست بوده؟ آیا جنگ به خوبی هدایت شده؟ و اینکه چه برنامه‌هایی برای روزهای بعد از جنگ ریخته شده بوده یا در نظر گرفته شده بوده؟ We have also concluded that the judgments about the severity of the threat posed by Iraq's weapons of mass destruction, WMD, اشاره می‌کنند که البته ما در این تحقیقات مسائل مربوط به اینکه اخبار مربوط به اینکه دولت وقت عراق به ریاست صدام حسین شروع کرده بود به ساخت بمب‌های شیمیایی یا سلاح شیمیایی رو هم در نظر گرفتیم و اینکه اون چه خطراتی میتونست برای زندگی مردم داشته باشه. I want now to set out some of the key points in the report. در حال حاضر اشاره می‌کنم به برخی از نکات بسیار برجسته در این گزارش. If Saddam did not accept the US ultimatum to leave Iraq within 48 hours, was taken by cabinet on March the 17th, 2003. اشاره می‌کنند به اینکه در صورتی که صدام حسین قبول نمی‌کرد خروج ترک عراق رو و چه اتفاقی می‌افتاد. اون چیزی که بینندگان عزیز بسیار مهم هستش در این گزارش در واقع تحقیق و بررسی شده مشروعیت جنگ عراق و البته حضور نیروهای بریتانیایی، مشروع بودن حضور نیروهای بریتانیایی، اینکه چه اهمیتی داشته حضور اونها، یا اصلا درست بوده که بریتانیا به این شکل وارد جنگ عراق بشه. شاید برای شما جالب باشه که 179 نظامی بریتانیایی در این جنگ کشته شدند و بیش از 3000 نفر نیز مجروح شدند. حضور نیروهای بریتانیایی در عراق تقریبا 6 سال طول کشید. در برخی از موارد تعداد اونها بیش از 46 هزار نفر عنوان شده و همه اینها پس از اون بودش که در واقع جنگ در واقع پس از اون بودش که نیروهای آمریکایی تصمیم به جنگ گرفتند و در بین ناتو نیز، اعضای ناتو نیز بریتانیا بود که با وجود مخالفت کشورهایی همچون فرانسه و آلمان پذیرفت که همراه بشه در این جنگ. اشاره می‌کنند که آقای تونی بلر، در واقع نخست وزیر وقت که تصمیم گرفتن در واقع وارد این جنگ بشن، اعلام کردند که در اون زمان عراق به عنوان یک، در واقع تونی بلر تصمیم گیرنده اصلی در اعزام ارتش بریتانیا به جنگ عراق بوده و اعلام کرده بودش که در اون موقع صدام حسین و دولت عراق یک خطر جدی برای انسانیت در اون زمان است. On July the 28th, Mr. Blair wrote to President Bush with an assurance
that he would be with him whatever. But if the US wanted a coalition for military action, اشاره می‌کنم به تصمیم آقای بلر و اینکه چگونه شد که ایشون تصمیم گرفتند وارد این جنگ بشن. بینندگان عزیز، در واقع در پاییز سال 2002 میلادی بود که دولت آمریکا این نظر رو مطرح کرد که صدام حسین رهبر وقت عراق باید به طور محرمانه داره فعالیت میکنه در زمینه تولید تسلیحات شیمیایی که این اقدام غیر قانونی هستش. شورای امنیت در واقع با عملیات نظامی که بریتانیا گفته بود که ممکن هستش که اعلام کنیم اعلام مخالفت کرد و فرانسه و آلمان هم همینطور، اما سرانجام دو عضو مهم پیمان ناتو یعنی بریتانیا و آمریکا که در اون زمان رئیس جمهور آمریکا جورج بوش بود تصمیم گرفتند که عملیات نظامی رو آغاز کنند. It gave Iraq a final opportunity to disarm or face serious consequences. آقای چیلکوت هم دارن به همین داستان اشاره می‌کنند که چگونه شد که دولت بریتانیا همراه شد در این جنگ. During December, however, President Bush decided that inspectors would not achieve the desired result and the US would take military action. اشاره می‌کنم به اینکه در ابتدا آقای جورج بوش بودن که تصمیم گرفتن که با توجه به عدم همکاری دولت صدام حسین با اون چیزی که جامعه بین‌المللی می‌خواسته در مورد کنسل کردن یا در مورد قطع فعالیت‌های تسلیحات شیمیاییش، دولت آمریکا تصمیم می‌گیره که عملیات نظامی به خاک عراق رو ترتیب بده. To comply with its obligations. By March the 12th, it was clear that there was no chance of securing. اشاره می‌کنن که در 20 مارس در واقع در سال 2002 در واقع تقریباً در سال 2000 Without evidence of major new Iraqi violations. بله، اشاره می‌کنن که در 12 مارس تقریباً مشخص بودش که هیچ گزینه دیگه‌ای برای دولت بوش وجود نداره به جز اینکه عملیات نظامی رو آغاز کنند در خاک عراق. و سرانجام هم حمله به عراق از بامداد روز 20 مارس شروع میشه و در واقع حدود 6 هفته هم زمان میبره. اما سوال اکنون اینجاست که آیا دولت بریتانیا هم باید در این عملیات نظامی دخالت میکرد یا خیر؟ the Security Council's authority. Second, the inquiry has not expressed a view on whether military action was legal. That could, of course. اشاره می‌کنند در این تحقیق البته به این نکته هم توجه نشده که آیا این حمله نظامی از لحاظ حقوق بین‌المللی غیر قانونی بود یا قانونی. این در واقع نکته‌ای هستش که بسیاری از مخالفان حضور بریتانیا، بینندگان عزیز، به این نکته اشاره کردند و گفتند که شواهد لازم برای توجیه حمله نظامی به عراق وجود نداشته در اون زمان و این اقدام اساساً از لحاظ حقوق بین‌المللی غیر قانونی بوده. He did not advise Number 10 until the end of February that while a second resolution would be preferable, a reasonable case could be made that Resolution 1441 was sufficient. He set that view out in written advice. بله، آقای چیلکوت در واقع جزئیاتی رو از چگونگی ورود بریتانیا به این جنگ در نظر میگیرن. شاید برای شما جالب باشه که در این گزارش در واقع در مورد این تحقیق 150,000 برگه اسناد دولتی مورد بررسی قرار گرفته که شامل مدارک دولتی، یادداشت‌ها و مکاتبات دیپلماتیک و صورت جلسه‌های نشست‌های کابینه هستش. اظهار نظرات مختلفی نیز در نظر گرفته شده. همچنین 29 نامه، بخشای اصلی 29 نامه
ارسالی تونی بلر برای جورج بوش رئیس جمهوری وقت آمریکا نیز در این تحقیق مورد بررسی قرار گرفته. حدود فکر می‌کنم 20 نفر رو 120 نفر رو به عنوان شاهد 120 نفر 150 شاهد از جمله شخص تونی بلر نخست وزیر پیشین بریتانیا هم در این تحقیق با اونها صحبت شده. بیش از 130 جلسه با این شاهدان برگزار شده، کسایی که شاهدان جنگی بودند و یا دخالت داشتند در حضور بریتانیا در اون زمان و یا موافق یا مخالف بودند و در اون زمان یک مسئولیتی داشتند. By a cabinet committee and then discussed by cabinet itself. Third, I want to address the assessments of Iraq's weapons of mass destruction and how they were presented to support the case for action. There was an ingrained belief in the UK policy and intelligence communities that Iraq had retained some chemical and biological capabilities. اشاره میکنن چیزی که کاملا مشخص بود این بودش که تقریبا عراق در اون زمان توانسته بود به بعضی از توانایی ساخت تسلیحات شیمیایی برسه. آقای چیلکوت همچنین یک روز قبل از انتشار این گزارش که تقریبا 7 سال به طول انجامید و با تأخیر فراوان به دلایل مختلف همراه بود انتشار اون، اعلام کرده بود که امیدوار هستش که این گزارش و این تحقیق باعث بشه که تا در آینده هر گونه ورود به نبرد نظامی یا دیپلماتیک در چنین مقیاسی از طریق بریتانیا مبتنی بر تجزیه و تحلیل و ارزیابی دقیق باشه. آقای چیلکوت در سخنانشون هم امروز اشاره کردن که بریتانیا قبل از اون که راههای مسالمت‌آمیز برای خلع سلاح عراق رو به بنبست برسن و اونها رو در نظر بگیره، تصمیم گرفت به جنگ بره و در واقع این یکی از انتقادهایی هستش که بر دولت وقت اون زمان که به رهبری آقای تونی بلر مطرح است. Either that Iraq had continued to produce chemical and biological weapons or that efforts to develop nuclear weapons continued. The committee has also judged that as long as sanctions remained effective, بله، برای بینندگانی که تازه به ما پیوستن برای شما مطرح میکنم که این گزارشی هستش در پوشش زنده گزارش تحقیق درباره نقش بریتانیا در جنگ عراق هستش که توسط سر جان چیلکوت مطرح میشه. مسئول این پروژه هستش که در سال 2009 از سوی گوردون براون نخست وزیر وقت بریتانیا به این سمت رسید و این تحقیقات تقریبا 7 سال به طول انجام میده، با گزارش‌های متفاوتی مورد بررسی قرار گرفته و جزئیات و سوالات مختلفی که چه از سوی خانواده‌های قربانیان مطرح شده و چه از سوی در دفاع از این حمله حضور در واقع بریتانیا در این جنگ مطرح شده مورد بررسی قرار گرفته و این نتیجه این تحقیق است. He had also been warned that an invasion might lead to Iraq's weapons and capabilities being transferred into the hands of terrorists. The government's strategy reflected it. آقای چیلکوت اشاره کردن به در واقع مخالفان این جنگ که اعلام کرده بودند که این جنگ سبب شده که پس از در واقع از بین فروپاشی دولت حکومت عراق باعث شده که نارضایتی و ناامنیتی در این کشور گسترش پیدا کنه، نارضایتی، اختلافات فرقه‌ای و اقدامات گروه‌های مسلح از جمله اسلامگرایان تندرو هستش. این در واقع یکی از انتقادهایی هستش که مطرحه و گفته میشه که حتی حضور گروه‌های تندرو اسلامی در این کشور در حال حاضر امروزه که مشکلات بسیاری رو برای مردم این کشور ایجاد کرده نتیجه همون جنگ 6 ساله است. The capability was militarily significant and his determination left to his own devices to build it up further. It is now clear that policy on Iraq was made on the basis of flawed intelligence and assessments. They were not challenged, and they should have been. اشاره میکنن آقای چیلکوت که مشخص هستش امروز که تصمیم به جنگ عراق مبنای اون بر اطلاعاتی بوده که گروه‌های اطلاعاتی در اون زمان از سوی کشورها به دست آورده بودن و واقعا یک چیزی هستش که ما نمیتونیم اون رو الان به چالش بکشیم و در واقع در مورد اون صحبت کنیم. آقای چیلکوت همچنین میگن که نتیجه تحقیق این بوده که مبنای قانونی برای ورود بریتانیا به جنگ عراق
به هیچ عنوان رضایت بخش نبوده. Mr. Blair told the House of Commons that although Iraq might not have had stockpiles of actually deployable weapons, Saddam Hussein retained the intent and the capability and was in breach of United Nations. اشاره می‌کنند که یکی از دلایل ورود بریتانیا این بودش که تهدید به وجود سلاح‌های کشتار جمعی که در عراق هستش در حدی این تهدید بالا بودش که بریتانیا به همین دلیل به نظر می‌رسه دولت وقت تصمیم گرفته وارد این جنگ بشه. و اشاره می‌کنم به صحبت‌های آقای تونی بلر، نخست وزیر وقت بریتانیا. Fourth, I want to address the shortcomings in planning and preparation. The British military contribution was not settled in 2003. When Mr. Blair and Mr. Hoon agreed the military's proposals for an increase in the number of brigades to be deployed and that they would operate in southern, not northern, Iraq. There was little time to prepare 3 brigades, and the risks were neither properly identified nor fully exposed to ministers. بله، آقای جان چیلکوت اشاره می‌کنند که با وجود اینکه هشدارهای بسیار صریحی در مورد پیامدهای اشغال عراق مطرح شده بوده از سوی سیاستمداران در اون موقع، اما هیچ گونه برنامه‌ریزی برای اینکه عراق پس از برکناری صدام به کجا می‌خواد بره، هیچ گونه برنامه‌ریزی وجود نداشته و یکی از دلایلی که امروز این شرایط رو در این کشور می‌بینیم به همین دلیل است. It intended that the interim post-conflict administration should be UN-led. اشاره می‌کنند که در واقع بعد از این مشخص بوده که در واقع بعد از برکناری صدام حسین و پایان جنگ در واقع توسط شورای امنیت باید هدایت این کشور به این بخش سپرده میشه برای اینکه چه کسی هدایت این کشور در بر بگیره و اینکه چگونه شرایط در این کشور به صورت به ثبات برسه. اما با این وجود همونطور که قبلا هم اشاره کردم در قبل نیروهای بریتانیایی تقریباً 6 سال در این 6 یا 5 سال پس از این عملیات همچنان در خاک 6 سال در خاک عراق بودند و حتی تعداد اونها در برخی مراحل و مقاطع به 46,000 نفر هم عنوان شده. We do not agree that hindsight is required. The risks of internal strife in Iraq, active Iranian pursuit of its interests, regional instability, and al-Qaeda activity in Iraq were each explicitly identified before the invasion. Ministers were aware of the inadequacy of US plans and concerned about the inability. بله، آقای چیلکوت همچنان به جزئیاتی اشاره می‌کنند در مورد عدم بررسی شرایط قبل از ورود به این جنگ و اینکه هیچ چیزی در نظر گرفته نشده بوده که با وجود اینکه شرایط در منطقه خاورمیانه شرایط کاملا ناامن هستش، گروه‌های مثل القاعده و دیگران هستن، چرا این اینها در نظر گرفته نشدن قبل از اینکه این جنگ برپا بشه و حتی آیا هیچ برنامه‌ریزی برای بعد از پایان جنگ نیز نشده بوده. He did not ensure that there was a flexible, realistic, and fully resourced plan that integrated UK military and civilian contributions and addressed the known risks. The failures in the planning and preparations continued to have an effect after the invasion. That brings me to the government's failure to achieve the objectives it had set itself in Iraq. آقای چیلکوت همچنین میگن که در واقع اون چیزی که سیاستی که بر مبنای جنگ در عراق ساخته شده بوده بر اساس اطلاعات ناقص و ارزیابی‌های غیر کامل بوده. اونها هیچ وقت به چالش کشیده نشدن در طول این مدت، اما الان همه اونها باید به چالش کشیده بشن. و که دلایل این تحقیق رو آغاز این تحقیق رو همین میدونند. And Iraqis who worked for the UK showed great courage in the face of considerable risks, and they deserve our gratitude and respect. More than 200 British citizens died as a result of the conflict in Iraq. اشاره می‌کنم بیش از آمار رسمی 175 بود، ولی الان اعلام می‌کنن آقای چیلکوت که بیش از 200 نیروی نظامی بریتانیایی در این جنگ کشته شدند در عراق.
The invasion and subsequent instability in Iraq had, by July 2009, also resulted in the deaths of at least 150,000 Iraqis, and probably many more, most of them civilians. اشاره می‌کنند که حتی از سال 2009 هم به دلیل همین نبودن برنامه‌ای برای عراق بدون صدام سبب شده که این نابسامانی و شرایط بی‌ثبات در این کشور ادامه پیدا کنه و از سال 2009 تا کنون هم هزاران عراقی کشته شدند که اکثر اونها شهروندان غیر نظامی و شهروندان عادی بودند. The declaration looked forward to a united Iraq in which its people would enjoy security, freedom, prosperity and equality. اشاره می‌کنند یکی از وظایف نیروهایی که وارد این جنگ شدن همین بوده که کمک کنن به اینکه این کشور و مردم این کشور بتونن ثبات خودشون رو به دست بیارن، چرا که این جنگ باعث بی‌ثباتی در این کشور شده. The post-conflict period in Iraq in great detail, including efforts to reconstruct the country. بینندگان عزیز، شاید یکی از افرادی که بیشترین در واقع انتقادها به اون وارد هست تونی بلر هست، فردی که تصمیم گیرنده اصلی در اعزام ارتش بریتانیا به جنگ عراق بود، فردی که در واقع در اون زمان نخست وزیر بریتانیا بود و تصمیم گرفت که در این جنگ با ایالات متحده آمریکا که در اون زمان جورج بوش رئیس جمهور این کشور بود همراه بشه و وارد جنگ با صدام حسین بشه در عراق. Failed to take account of the magnitude of the task of stabilizing, administering, and reconstructing Iraq, and of the responsibilities which were likely to fall to the UK. بله، آقای چیلکوت در حال حاضر صحبت می‌کنند در مورد شکست دولت‌ها برای دستیابی به اون دقیقاً اون هدفی که در جنگ عراق داشتند. And without ensuring that it had the necessary military and civilian capabilities to discharge its obligations, including, crucially, to provide security. The scale of the UK effort in post-conflict Iraq never matched the scale of the challenge. اشاره می‌کنند میزان در واقع نیروهایی که همراه شدن در این جنگ و اون چیزی که در واقع برای حمله در نظر گرفته شده بود هرگز همزمان به همون اندازه به اینکه چه نیروهایی برای بعد از این جنگ باید در نظر گرفته بشن و چه میزان نیرو باید در نظر گرفته بشن با اونها هرگز به هم اندازه نبودند. That the Ministry of Defence was slow in responding to the threat from improvised explosive devices, and that delays in providing adequate medium-weight protected patrol vehicles should not have been tolerated. It is not clear which person or department within the Ministry of Defence was responsible for identifying and articulating such capability gaps, but it should have been. From 2006, the UK military was conducting two. بله، آقای چیلکوت در این بخش از صحبتاشون همونطور که گفتم اشاره کردن به عدم برنامه‌ریزی برای عراق پس از برکنار کردن صدام و اینکه چه مشکلاتی رو نه تنها برای نیروهای نظامی بلکه برای مردمی که در عراق زندگی می‌کنن ایجاد کرد. آقای چیلکوت همچنین اشاره کردن که به تونی بلر هشدار داده شده بود که حمله نظامی به عراق و همچنین سبب میشه که تهدیدهای القاعده علیه بریتانیا بیشتر بشه و همین باعث میشه که در واقع منافع بریتانیا زیر سوال بره. و همچنین قبلا اشاره شده بوده که اشغال عراق میتونه باعث بشه که تسلیحاتی رو که اگر صدام حسین در واقع تسلیحات شیمیایی میساخته این تسلیحات و این سلاح‌ها در اختیار گروه‌های تندرو و تروریست ها بیفته. The UK military role in Iraq ended a very long way from success.
آقای چیلکوت اشاره می‌کنند که اون عملیات نیروهای نظامی بریتانیایی در عراق خیلی دورتر از اون چیزی بودش که موفقیت آمیز بتونیم اون رو بنامیم. بینندگان عزیز، شاید برای شما جالب باشه در محلی که ایشون در حال صحبت و ارائه این گزارش هستند، حدود صدها نفر از فعالان صلح و اعضای گروه جنگ بس است تجمع کردند و همچنین اونها، خیلی از اونها در بین اونها خانواده‌های قربانیانی هستند که اعلام کردن، حتی پیش از اعلام این گزارش هم گفتن که این گزارش برای ما قابل پذیرش نیستش، چرا که این گزارشی است که از قبل در اختیار ما قرار نگرفته و منتشر نشده و امروز فقط منتشر میشه و در واقع اشاره میکنن که ما انتظار نداریم هیچ یک از بعد از این مخالفان میگن هیچ یک از اعضایی که مقصر بودن، از جمله اشاره اونها به آقای شخص تونی بلر هستش، در این مورد محکوم بشن یا اینکه محاکمه بشن در مورد اینکه چرایی آغاز این جنگ. اشاره می‌کنند که این گزارش یا این تحقیق حاوی درس‌های بسیار زیادیه برای هر دو کشور، هم برای بریتانیا و هم برای آمریکا، و این تصمیماتی که حتی در مورد به اشاره می‌کنند که در این تحقیق اشاره شده به این چگونگی تصمیم گیری آمریکا برای ورود به این جنگ و همچنین بسیاری از شخصیت‌های سیاسی و نهادهای اطلاعاتی هم مورد انتقاد قرار گرفتند. اشاره می‌کنند امیدوار هستند که این گزارش بتونه به سوال‌های خانواده‌های قربانی جنگ در عراق پاسخ بده و این گزارش مبتنی هستش بر تجزیه و تحلیل دقیق وقایع بر اساس یافته‌هایی که به دست ما رسیده the need to ensure that both the civilian and military arms of government are properly equipped for their tasks. Above all, the lesson is that all aspects of any intervention need to be calculated. اشاره می‌کنند که در واقع درس اصلی این هستش که هر گونه ورود به نبرد نظامی در این حد و در این مقیاس مبتنی بر تجزیه و تحلیل و ارزیابی دقیق باید باشه. این درسی هستش که از این گزارش میتونیم بگیریم. این نتیجه‌ای هستش که ما از بررسی‌ها درباره جنگ عراق به دست آوردیم. I also want to pay tribute to Sir Martin Gilbert, who died last year. ادای احترام میکنن، اعلام احترام میکنن و به افرادی که در این جنگ کشته شدن، افرادی که در این و تشکر میکنن از تمامی افرادی که در این تحقیق به این کمیته کمک کردند. بله بینندگان عزیز، اینها جزئیاتی بود از بخشی از 7 سال تحقیق در مورد دلایل ورود بریتانیا به جنگ عراق، جنگی که در واقع مخالفان بسیاری در پیداش. از یکی از افرادی که بسیار در واقع هدف بود در این مخالفت‌ها شخص تونی بلر، نخست وزیر اسبق بریتانیا بود. با یورونیوز همراه بمانید، با جزئیات بیشتر با شما به خانه‌های شما میاییم.